ای همه خوبی تو را پس تو کرایی کرا، ای گل در باغ ما پس تو کجایی کجا. سوسن با 100 زبان از تو نشانم نداد، گفت رو از من مجو غیر دعا و ثنا. تو زن و جفت نداری، تو خور و خفت نداری، احد بی زن و جفتی ملک کام روایی. ملکا ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی. نروم جز به همان ره که تو راه نمایی. همه درگاه تو جویم، همه از فضل تو پویم.